چو بشنوی سخن اهل دل مگو که خطاست. سخن شناس نی جان من، خطا اینجاست. سرم به دنیی و عقبی فرو نمی آید، تبارک الله از این فتنه ها که در سر ماست. در اندرون من خسته دل ندانم کیست، که من خموشم و او در فغان و در غوغاست. دلم ز پرده برون شد، کجایی ای مطرب بنال هان، که از این پرده کار ما بنواست. مرا به کار جهان هرگز التفات نبود، رخ تو در نظر من چنین خوشش آراست. نخفتم ز خیالی که میپزد دل من، غبار صد شبه دارم شرابخانه کجاست. چنین که صومعه آلوده شد ز خون دلم، گرم به باده بشویید حق به دست شماست. از آن به دیر مغانم عزیز می‌دارند، که آتشی که نمیرد همیشه در دل ماست. چه ساز بود که در پرده میزد آن مطرب، که رفت عمر و هنوزم دماغ پر ز هواست. ندای عشق تو دیشب در اندرون دادند، فضای سینه حافظ هنوز پر ز صداست.